من اینو جایی نگفتم و حذر کردم از گفتنش، اما امروز اینجا کنار دوتا اربابم میخوام بگم اینو. اونم تو مشهد بود، تو شهر شما، که و بعد اجرای کودکی رو دیدم که خیلی گریه میکرد. من خب بعد اجرا میبینم این بچه ها میان عکس بگیرن، گریه میکنن تو مسیر، من میبینم اینا گریه میکنن، وای میستم، حتی در ماشین رو وا میکنم میگم بذار بیان گریه نکن. فکر کردم گریه اینم برای همینه، گریه میکرد. من یکی از رفقام آقا سید ابوذر ما روحانی خود مشهده اومد گفت گریه میکنه، گفتم خب میخواد عکس بگیره بیاد، گفت نه من برای عکس گریه نمیکنم. من ازت تو ذوقم خودم نه چرا اصلا نمیخواد با من عکس بگیره. بعد آسید گفت گریت برای چیه؟ من آقا رو دیدم. امید غریبان تنها کجا، چراغ سر قبر زهرا که دارم بهش سلام میدم و دیدم و اگه گریه کردم برای سلام بود که به خودش دادم و این خیلی برام جالب بود که معلومه در 90 اینقدر پاکن، خیلی ارتباطاتشون قوی تر از امثال ما که ادعا داریم نوکرای این خانواده. و این یکی از اون چیزهایی بود که از اون روز به بعد یه ذره حواسم بیشتر جمع شد و همیشه توی جمع که میرفتم یه کلمه‌ای میگفتن، این جمله معروف من که تو استیج ها میگم ان شاءالله تو این شلوغی ها مهدی فاطمه رو ببینیم، چون میدونستم خیلی از اینا میبینن و ما نمیتونیم ببینیم. آخه آره تو سلام کردی ولی من جواب سلام رو شنیدم. یک سلامم را